الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا هستید براتون اوقات خوبی رو آرزو میکنم و اینکه این لحظه و همه لحظاتتون پر از خیر و برکت و خوشی و سعادت باشد. امروز هم در مورد خطای دیگری از خطاهای رایج در دعا صحبت خواهیم کرد. در هفته گذشته اشاره داشتم به این نکته که گفتم یکی از خطاهای رایج اعتدای در دعا هست. ببینیم اعتدای در دعا چیست؟ اونهایی که در وقت دعا کردن تجاوز میکنن، حد خودشون رو نمیشناسن. اعتدای در دعا چندین شکل و چندین حالت دارد. یکی این که دعا کردن به گناه یا دعا کردن به قطع صله رحم، دعا کردن به یا نفرین کردن و لعن کردن در دعا، همه اینها جزء اعتدای در دعا است. دعا کردن در یعنی کسی که داره دعا میکنه به گناه، خدا کنه مثلا دعا میکنه خدا کنه فلانی در گناه بیفته، دعا میکنه برای اینکه کسی در گناه بیفته، یا دعا میکنه از خداوند گناهی رو میخواد. ببینید خیلی عجیبه. امروز مخصوصا شما ببینید دختر و پسرهایی که ادای عشق و عاشقی رو در میارن و از خدا میخوان که اونها رو به همدیگه برسونه. هدفشون هم ازدواج نیست، هدفشون اینه که این دوتا به هم برسن. حالا ازدواج یا غیر ازدواج، اگه ازدواج انسان باید دعا کنه خداوند همسر صالحی رو نصیبش کنه، اشکال نداره. شما اگه کسی رو هم میشناسید دعا کنید خدا اون رو نصیب شما کنه به حلالی. اما اینکه دعا کنید که فقط به هم برسید، فقط اون رو از دست ندید، فقط ارتباط داشته باشید باش، این شرعاً حرامه. دعا کردن به این که مال حرامی نصیبت بشه، دعا کردن به این که به هر حال هر نوع گناهی که شما در دعا از خداوند بخواید، اینها اعتدا و تجاوز در گناه هست، در دعا هست و شرعاً حرام است. و نوع دیگه دعای به قطع صله رحم هست. یعنی چی؟ یعنی اینکه کسی دعا میکنه، در دعاش میخواد انسانی رو که فامیلش هست، که دوستش هست، که عزیزش هست، که جزو خویشاوندانش هست، اون رو قطع صله رحم کنه. و دعای به قطعه صله رحم هست، دعای به قطع ارتباط با خویشاوندان هست. این هم باز ناجایز و نادرست است، چون صله رحم رو خداوند دستور داده است که ما صله رحم رو به جا بیاریم. الذین، اونایی که یقطعون ما امر الله به ان یوصل و یفسدون فی الارض، کسانی هستند که کاری قطع میکنن اون چیزی که خداوند دستور داده به این که وصل بشه. وصل شدن صله رحم بهش میگن صله، یعنی و از وصل شدن هست. اما اونا اینو قطع میکنن و دعای به قطعه میدن و دعا میکنن که خلاصه طرف مقابل بلایی به سرش بیاد، و این هم از جمله اعتدا هست. هم جمله اعتدای دیگه دعای شر کردن بر دیگران هست. من مثالی رو عرض میکنم. همه شما سوره یاسین رو میشناسید، سوره یاسین رو هم شاید میخونید، ولی بیشتر هم در مورد مرده ها میخونید. اما در سوره یاسین یه آیه‌ای هست که به ما میگه این رو برای زنده ها فرستادم. لینذر من کان حیا، میگه این آیه در سوره یاسین میفرماید تا انذار بدهد برای کسانی که زنده اند. یعنی این سوره یاسین انذار و هشدار و پند هست برای زنده ها، نه اینکه برای مرده ها باشه. حالا کاری به این ندارم که ثواب قرائت قرآن به میت میرسه یا نمیرسه، اون موضوع فقهی دیگری است. ولی اون چیزی که در سوره یاسین هست اینه که شما زنده اید بخونید، شما ازش پند بگیرید. این برای مرده ها نیست. مرده ها دیگه وقتی که از این دنیا رفتن، اونا استفاده از این قرآن دیگه نمی کنند. ماییم که در روی زمین زندگی میکنیم و زنده هستیم، اونایی که زنده هستند باید از این قرآن درس بگیرند و انذار بگیرند و هشدار بگیرند و پند بگیرند و عمل کنند. در همین آیات بحث یک انسانی در همین سوره یاسین میفرماید اقوامی بودند که این اقوام غیر خدا را میپرستیدند. یک مردی اومد و گفت که من جاء من اقصى المدینه رجل، از جای دوری اومد و مردم رو شروع کرد به پند و اندرز دادن و نصیحت کردن.
اونا هیچ نصیحتش رو نپذیرفتند، بلکه اقدام کردند به اینکه اون رو هم کشتند. و قبل از اینکه کشته بشه یک حرفی رو زد، یا لیت قومی یعلمون. ببینیم اونها رو نفرین نکرد، اونا زده بودن به قصد کشت و داشت جون میداد، میمرد. در اونجا اونها رو نفرین نکرد، بدی از اونها نگفت. و خداوند به ما میگه در این سوره قرآن میخونید یاد بگیرید. چی گفت بهشون؟ گفت یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی. میگه کاش که قوم من میدونستند که خداوند چگونه مرا بخشیده است. و جعلنی من المرسلین، و منو از جمله انسانهای صالح و مرسل قرار داده است. کاش میدونستن اینا خداوند منو بخشیده و منو در این جایگاه مهم قرار داده. و جعلنی من المکرمین، و من از جمله انسانهای مکرم، یعنی مورد اکرام شده، مورد احترام شده در روز قیامت قرار داده. یا در روز قیامت این رو بعد از اینکه به شهادت رسید و اون رو کشتند این دعا رو گفت یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی و جعلنی من المکرمین، که خدا منو مورد اکرام قرار داد و مورد بخشش قرار داد. اونها رو دعا نکرد، دعای شرشون هم نکرد، بلکه تا آخرین لحظه برای اونها هدایت و خوشبختی و سعادت میخواست. ما از این آیات باید یاد بگیریم که دعای خیر کنیم. پیامبر اکرم علیه السلام وقتی که از طایف رانده شد، مورد شکنجه قرار گرفت، دندونهای مبارکش شکسته شد، بدنش خونی شد، وقتی که دعا کرد گفت که خدایا از قوم من نگیر و اونها رو ببخش، چون اونها نمیدونند، ناآگاهند، و دعای شرشون نکرد. در بعضی از کتب سیره اومده که میگه ملائکه اومد گفت که اگر بخوای لأطبق علیهم الاخشبین، یعنی دو تا کوهی که در دو طرف مکه بود رو روشون میارم و کوه رو روشون خراب میکنم و همه زیر اون کوه نابود بشند. پیامبر فرمود شاید در از ذریت اینها کسانی باشند که خدا رو یگانه عبادت کنند. پس دعای شر نکرد. خیلی از مواقع است که پدر و مادرها حتی فرزندانش رو دعای شر میکنن. نفرین کردن در دعا، مخصوصا حتی ما حق نداریم جامدات رو نفرین کنیم، حق نداریم حیوانات رو نفرین کنیم، حق نداریم وسایل شخصیمون رو نفرین کنیم. خیلی از ماها وقتی که سوار ماشینمون میشیم اگر استارت نخورد یه لعنت میکنیم، اگر یه جایی رفتیم و وسط راه ایستاد شروع میکنیم بد و بیرا گفتن و نفرین کردن، اگه قلمی که دستمون نمی نویسه عصبانی میشون نفرین میکنیم، دری که میخوایم ببندیم درست بسته نمیشه یه لعنت میفرستیم. خلاصه تبدیل شده به این که بر همه چی لعنت میفرستیم. شما نگاه کنید، پیامبر اکرم علیه السلام یکی رو دید که داره شترش رو لعنت میکنه، گفت که این شتر رو مال کیه؟ گفت مال منه. گفت رهاش کن بره، دیگه نفرین شده، با ما نیاد چیزی که مورد لعن است، تو باید آزادش کنی دیگه. ببینید نباید هیچ چیز رو لعنت کنید. نفرین کردن، بد و بیرا گفتن، جز این که آثار بد داره برای خودتون، برای دیگران اینقدر آثار بد نداره. برای خودتون قبل از هر کسی اثر بد داره. پس در از جمله تجاوز در دعا نفرین کردن دیگرانه، هر جوری که شده نفرین، جز کسی که مورد ظلم قرار گرفته که بهش اجازه داده شده که دعا کنه بر علیه ظالمش. در بقیه موارد جایز نیست انسان کسان دیگری رو نفرین کنه. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول. خداوند فرمود که خداوند دوست ندارد کسی قول سوء رو، یعنی حرف بدی رو به دیگری بزنه و مخصوصا در دعا حرف نادرستی رو بگه و نفرین کنه، مگر کسی که الا من ظلم، مگر کسی که مورد ظلم واقع شده، اون اجازه داره این کار رو بکنه و دعا کنه و نفرین کنه بر علیه ظالمش. اما در مورد دیگه این جایز نیست. و مخصوصا در مورد لعنت پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند که اگر کسی رو لعنت کردی، هر لعنتی که فرستاده میشه 2 نفر گرفتار میشن در دست اون. یکی این که اون کسی که لعنت کرده اگر طرف مقابل مستحق لعنت بود، خب لعنت اون رو میگیره. اگر مستحقش نبود برمیگرده به اون کسی که این رو گفته.
یعنی شما هر وقتی لعنت کردید هر وسیله ای رو، شما ماشینتو لعنت کردی، ماشین مستحقش هست یا نیست؟ مسلما مستحقش نیست، برمیگرده به خودت. بچه‌ت رو لعنت کردی، به خودت برمیگرده. حیواناتی که اطرافتن لعنت کردی، هر چی رو لعنت کردی به خودت برمیگرده اگه مستحقش نبود. مخصوصا در مورد فرزندانمون نباید دعای شر کنیم، حتی به شوخی هم دعای شر نکنید. دعای شر کردن بر فرزندانتون خیلی سریع اجابت میشه. به جای اون میتونید روش دیگری رو به کار ببرید. به جاش بگی خدا هدایتت کنه، خدا سر رات بیاره، خدا سر عقلت بیاره، خدا تو رو آدم کنه و خیلی دعاهای دیگری که میتونید. حالا عصبانی هستید باشید، اصلح الله امرک. اگه این رو بگید به نفع خودتون نیست؟ آیا اگه فرزند شما مورد لعن قرار گرفت و مطرود شد از رحمت خداوند، آیا خیرش به تو میرسه؟ یا اینکه اگر هدایت بشه خیرش به تو میرسه؟ خب مسلما اگر هدایت بشه خیرش به تو میرسه. پس تو داری بر علیه خودت داری دعا میکنی. بد بودن فرزندت، اینکه دعای شر تو در مورد فرزندت مستجاب بشه، شرش به خودت میرسه. ما این حق رو نداریم فرزندانمون نفرین کنیم، حتی اگر هم بد باشن براشون طلب هدایت کنیم، براشون از خداوند هدایت بخوایم، نه اینکه طلب بدی کنیم. پس از موارد مهمی که در مورد دعا وجود داره اینه که امتناع کردن از دعای شر، امتناع کردن از نفرین، بلکه دعای خیر کنیم، دعای هدایت کنیم. و در مواردی هم که جایز دعای شر کردن، این بر علیه ظالم درسته، بر علیه اونی که داره بر شما می درست دعا کنید، ولی مواظب باشید که دعای هدایت مقدمه بر همه مسائل دیگر است که انسان باید در اون رو رعایت کنه در دعا کردنش، نه اینکه ادامه بده به دعای نفرین کردن، به دعای بد کردن. و از موارد دیگری که هست، خیلی مواقع هست که آرزو میکنه انسان که طرف مقابلش، دوستش، آشناس، همسایش نعمتی رو ازش زوال بشه و دعا میکنه که خداوند این نعمت رو ازش بگیره. ببینید خیلی خیلی بد هست اینکه انسان حسادت کنه به اینکه دیگری صاحب نعمتی است و تو آرزو و زوال اون نعمت رو بکنی، حسد کنی اون رو و دعا کنی بر علیهش، و این بسیار خطرناک است. اگه کسی به ما بدی کرده، اگه اون دعای شری بر علیهش کردید و گرفتار شد، شما چی آیتون میشه؟ آیا خیری به شما میرسه اگه ایشون در عذاب باشه؟ اگه ایشون در سختی باشه؟ مسلما نه. مسلما خیری به شما نمیرسه اگه دیگری در سختی باشه. پس بهتر از دعا کنید که خداوند شما را از زیر ظلم و بدی اون برهاند. مگر موارد عرض کردم، مواردی هست که واقعا چاره‌ای جز دعای شر نیست. اون هم زمانیه که دعا تو مظلومی و دستت به جایی نمیرسه. برای دفع ظلم اون، اینکه ظلمشو از خودت دور کنی، ناچار باشی دعا کنی بر علیه ظالم. در اون حالت اشکالی نداره دعا کنی بر علیه ظالم، ولی خب همیشه مقدم قبل از دعا بر علیه ظالم هم دعای هدایت برای اون بهتر هست و دعای هدایت کردن است که نتیجه درست میده و انسان میتونه به نتیجه مطلوب خودش برسه. و از جمله خطاهای رایج دیگری که وجود داره در دعا کردن این هست که کسی فکر میکنه که دعا را حتما باید نوشت و اون رو به یک جای آویزون کرد و از این قبیل. ببینید این چنین افعالی در زمان رسول الله علیه السلام نبوده و کسی نیست که دعا رو نوشته باشه و اون رو، حالا در قدیم این رو به شکل مثلث، به شکل مربع در می آوردن و در یک پارچه سبز رنگی می زدن، روی آویزون میکردن روی شونه بچه، به گردن بچه، به لباسهای بچه می دوختن، از داخل از بیرون فرق نمیکنه. اینا رو انجام میدادن و اینها همه، هیچ کدوم از اینها شرعاً درست نیست و هیچ کدوم از اینها درست نیست، چون اگر در اون نوشته، اگر دعا بوده باشه، اگر آیت قرآن کریم بوده باشه، اگر دعای شرعی بوده باشه، درست نیست. چه جای این که این دعا رو آیت قرآن نوشته یا احادیث پیامبر نوشته و این رو در دستشویی میبره، در این لباس رو میشوره و شاید جای بدی میذاره، شاید زیر پا قرار میگیره
و درست نیست این کار. از جهتی هم پیامبر اکرم و صحابه هیچ کدوم این کار رو نکردن. فکر نکنید اگه در اون زمان کاغذ نبوده هیچ دیگه ای نبوده. نه بوده، کاغذ که نبوده ولی چرم که بوده، روی چرم می نوشتن، روی اوراق می نوشتن، روی جرید نخل این رو می نوشتن، ولی نداریم این کارو کرده باشن. یا از جمله چیزهای دیگه ای که تو خونه ها مثلا میبینی آیه و این یکاد الذین کفروا رو روی دیوار نصب کرده، توی ماشینش گذاشته، فکر میکنه این آیه و این یکاد چشم زخم رو از اون دور میکنه، در حالی که این درست نیست. این آیه اصلا در مورد چشم زخم نیست. این آیه داره به شما میگه که مشرکین و این یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارهم، میگه کفار یعنی یه جوری بهت نگاه میکردند نزدیک بود که با چشمها تو رو آسیب برسونند. خب خیلی موقع است شما ببینید یک کسی اینقدر به تنفر و انزجار کسی رو نگاه میکنه، اگر یعنی از چشمش میبینی اگه دستش برسه چه به حالت خواهد آورد. این به نگاه اونها رو میگه کفار این کار رو میکردند، نه فرموده که کفار چشم زخم میکردن یا چشمت میزدن. و اگر به سبب نزول آیه هم نگاه کنید همین هست. ولی خب اینکه آیات رو همه جا می نویسن، همه جا نصب میکنن و میگه من و این یکاد رو خوندم و این یکاد رو نصب کرده توی خونش، توی مغازش، توی نمیدونم چی، هیچ کدوم از اینها درست نیست، بلکه اینها استفاده ابزاری و بد کردن از آیات قرآن کریم هست. بلکه دعا فقط گفتنیه، اینکه دعا رو بگید، دعا رو بخونید و از خداوند بخواید که شما رو علاج کنه. هر صورت دیگری از صورتهای دعا به شکلهای دیگری مانند نوشتن، آویزون کردن، تابلو زدن بر جایی شرعاً درست نیست. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.